نتیجه پخت نون با این ترفند بی نهایت رضایت بخشه. با اکوکوک همراه باشید. یک پیمانه شیر ولرم معادل 250 میلی لیتر، یک پیمانه آب ولرم معادل 250 میلی لیتر، یک قاشق غذاخوری شکر، یک قاشق غذاخوری خمیرمایه با هم مخلوط کنید. 5.5 پیمانه معادل 700 گرم آرد سفید رو کم کم با الک اضافه کنید. اگه میخوای اولین نفری باشی که به محض آپلود آموزش جدید ویدیومون رو ببینی، دکمه سابسکرایب و زنگوله کنارش رو حتما بزن. یه قاشق غذاخوری نمک بریزید و هم بزنید. 50 گرم کره اضافه کنید و 10 دقیقه ورز بدید. روش رو بپوشونید و نیم ساعت استراحت بدید. سلفون رو جدا کنید و پف خمیر رو بگیرید. روی سطح آردپاشی شده یک کم دیگه ورز بدید. به 4 قسمت مساوی تقسیم و هر قسمت رو یه چانه کنید. اگه هر روز سر درست کردن غذا کلی فکر میکنی و نمیدونی چی درست کنی، پیشنهاد میکنم کانالمون رو که کلی غذاهای فوری و جدید که همگی با مواد در دسترس و ساده درست میشه رو داشته باشی که مطمئنم خیلی به کارت میاد. توی یه قابلمه آب رو به جوش بیارید و یه قاشق غذاخوری جوش شیرین بریزید و هم بزنید. خمیرا رو داخل آب بندازید. هر طرفش رو 30 ثانیه بپزید. عزیزان، برامون خیلی جالبه که بنویسید از کدوم شهر یا کدوم کشور هستید و غذای معروف محل زندگیتون چیه. توی کامنت ها برامون بنویسید که چه غذایی رو دوست دارید آموزش بدیم. داخل سینی فر که کاغذ روغنی پهن کردید بچینید. با تیغ روشون رو به این صورت برش ایجاد کنید. به 1 عدد زرده تخم مرغ، 1 قاشق غذاخوری آب اضافه و مخلوط کنید. روی خمیرها رو رومال کنید. کمی هم کنجد بپاشید. « 25 دقیقه داخل فر 190 درجه بذارید. بفرمایید حاضره. بافت نرم و پنبه‌ای این نون هر کسی رو مشتاق پختنش میکنه، چون از همه نظر خیال آدم راحته. نوش جان.
اگه از این آموزش خوشتون اومد، باید بگم که ویدیوهای جالبتری هم توی کانالمون داریم که حتما باید ببینید. ممنون از وقتی که گذاشتید و این آموزش رو تماشا کردید. لطفاً برای حمایت از ما لایک و سابسکرایب رو فراموش نکنید.